حالا بیا من دستتو بگیرم چند تا ایده آرمان شهری رو برات توضیح بدم، ببین خوشت میاد یا نه. چیه ایده؟ ایده اینه که آقا چه خبره هفته این همه کار میکنیم، مثل ایران مثلا 44 ساعت و نیم کار میکنیم، یا توی اروپای غربی خیلی جاها 37 ساعت و نیم کار میکنیم. هفته 15 ساعت کار بس، بقیه وقت کارمند هرچی همین کارگرن دیگه، بقیه وقت آدم باید آزاد باشه. بنجامین فرانکلین از بنیانگذاران آمریکا، کارل مارکس، یا آقای جان استوارت میل پدر لیبرالیسم، اینا هم همه از این پیش بینی‌ها داشتن که آقا ساعت کاری کم و کمتر میشه. هم پیش بینی بود، هم دفاع بود، هم تحسین بود. این آینده محتمل رو میدیدن و گرامی میداشتنش، دعوت میکردن بهش و نویدش رو میدادن. یکی مثل جان استوارت میل که اصلا تقدس رو کم کم از کار بر میداشت، میذاشت روی همین فراغت، میذاشت روی صفا، میذاشت روی خوب زندگی کردن. بعد آقای فورد آمد، هیچ کی هم نه فورد واقعا آمد یه خود آزمایش کرد، دید که تعداد روزهای کاری هفته رو اگه بکنه 5 روز، یعنی هفته بشه 5 تا 40 ساعت، بهره‌وری میره بالا در دراز مدت. دوتا استدلال هم داشت. یک میگفتش که کارگری که استراحت بکنه بهتر کار میکنه. این داده های من نشون میده که وقتی که اینطوری استراحت میکنن تولید من بهتره. دو میگفت اگه کارگرها 6 روز هفته صبح تا شب تو کارخونه باشن، این همه ماشینی که من تولید میکنم و کی بخره ببره بیرون به چرخه؟ اصلا وقتی نمیمونه که من ماشین رو به کی بفروشم. پس این کارو کرد، 2 روز در هفته تعطیل شد. اول همه گفتن این دیوانه شده، ولی کم کم بقیه هم همین راهو رفتن. بعدتر اصلا قانون شد. فکر کن شما کسی که مغز متفکر پشت خط تولیده، کسی که از پایه‌گذاران صنعته به اون شکلی که ما امروز میشناسیمش، اتفاقا کسی بود که یکی از مهمترین قدم‌ها رو تا همین امروز برداشت در راه کم کردن ساعت کاری. هنوز ساعت کاری همونیه که فورد گذاشت کم و بیش. تخمین میزنن میگن که در 1300 میلادی 6 ماه سال در فرانسه تعطیل بوده، تو اسپانیا 5 ماه تعطیل بوده، نصف سال تعطیل بودن. ثروتمندتر نبودن گذشتگان، ولی خوشتر بودن از این نظر. چی شد پس؟ چرا همچی شد؟ اون همه وقت کجا رفت؟ جوابش هم واقعا پیچیده نیست، ساده است. مسئلهش اینه که رشد اقتصادی که این همه دولت‌ها دنبالشن 2 جور میتونه نتیجه بده، یا فراغت بیشتر میاره یا مصرف بیشتر میاره. اینم باز از اون حرفای قشنگیه که اگه دقت کنید میبینید که توی آدما هم دیدید، یعنی تو سطح اجتماع و سطح کشور و اینا درسته، ولی من اینو خودم در سطح آدما هم دیدم و میتونم تشخیص بدم یه همچین چیزی رو که بله آقا پول زیاد، رشد اقتصادی، ثروت یا منجر میشه به فراغت بیشتر برای شما یا منجر میشه به مصرف بیشتر. معمولا هم انتخاب خودته. خیلی‌ها ناآگاهانه این انتخاب رو میکنن، چشم بسته میکنن، ولی واقعا انتخابه. در جامعه که نگاه کنی، حالا منظور جوامع غربی بیشتر، طبعا اروپای غربی، آمریکای شمالی، ولی الان دیگه به خیلی از جوامع میشه اینو تعمیم داد. از 1980 عمدتاً این مصرف بوده که رشد کرده، فراغت نبوده. یعنی رشد اقتصادی رو داشتن ولی فشار رو آوردن به مصرف بیشتر. واسه همین امروز اگه بیای بگی آقا بیاین هفته 15 ساعت کار کنیم، میگم پول از کجا بیاریم؟ نمیشه. این طرح گرونیه، هزینه زاست، بودجه از کجا تأمین کنیم؟ کمتر اگه کار کنیم که استاندارد زندگی میاد پایین. ولی اینطوری نیست. کتاب جوابایی داره، جوابای قانع کننده‌ای هم داره واسه این سوال. از جمله میگه که کم کردن ساعت کاری خودش از یه طرف دیگه داره هزینه ها رو کم میکنه. اینو مطالعات مختلف، آزمایش‌های مختلف نشون داده. برگردیم به همون آزمایش‌های آقای فورد که نتیجه گرفته بود کم کردن ساعت کاری واسه اقتصاد هم خوبه. یعنی اصلا به عنوان یک کار خیرخواهانه نکرده بود که به عنوان یک کار اقتصادی کرده بود، واسه بهتر کردن بیزنسش این کارو کرده بود. یه موردای جالبی از این آزمایش‌هایی که نشون میدن که بهره‌وری و تولید با بالا بردن ساعت کاری زیاد نمیشن. کارکنان اپل رو یه چیز جالبی میگه دهه 80 کارگرای اپل تیشرت میپوشیدن روش نوشته بود هفته 90 ساعت کار میکنم و خوشحالم. Working 90 hours a week and I'm loving it. بعد میگه اومدن حساب کتاب کردن دیدن اگه نصف این کار میکردن مکینتاش یه سال زودتر در میومد. الان اگه نگاه کنی واقعا تقریبا اینطوریه که پیشرفته ترین کشورها کمترین ساعت‌های کاری رو دارن. آرامش زیاده، مردم خوشحالترن، هزینه‌های درمانی میاد پایین‌تر، این استرس و نگرانی و اینا هزینه درمانی تولید میکنه دیگه.
تولید گازهای گلخانه‌ای معلومه که کم میشه، شرایط اقلیم بهتر میشه، اینا همه نشون داده شده، تصادفات، حوادث کاری اینها کم میشه. اینا رو هم باز آقای فورد توی آزمایشاش دیده بود. بیکاری کم میشه، کار یک کارمند امروز 2 تا کارمند میکنن. بیکاری خیلی عواقب دیگه داره، حالا جلوتر هم باز دوباره میگه بیکاری عواقب روحی روانی داره، عواقب اجتماعی داره. یه حجم کار 40 ساعته اگه هست، اینو اگه 2 نفر بکنن، خب یک آدم بیکار کم شده. به آزادی و قدرت دادن به زنها کمک میکنه. همین الان باز نگاه کنی کشورهایی که ساعت کاری توشون کمتره توی رده‌های بالای برابری جنسیتی هستن. بعدش هم کار هست، کار تو خونه هم هست، کار خونه بی حقوقه. این کار توی خونه تقسیم میشه بین زن و مرد، تقسیم میشه. این اون وقت اثرات مثبت اجتماعی دیگه داره، نابرابری رو کلاً کم میکنه. باز دوباره کشورهایی که بیشترین میزان نابرابری رو دارن دقیقاً همونایی هستن که طولانی ترین ساعت کاری هفتگی رو دارن. همینطوریه که فقرا باید بیشتر کار کنن، همینطوریه که از کار جدا شدن واسه پولدارا هی گرون و گرون تموم میشه. یعنی پولدارم نمیتونه کارشو ول کنه، نمیتونه منفک بشه از کارش. این چیزایی هم که کم میشن، میگیم نمیدونم نابرابری کم میشه، بیکاری کم میشه، هزینه‌های فلان کم میشه، فقط این نیست که اینا یه چیزای مضری ان به حال جامعه، اینا چیزای هزینه سازی ان. یعنی کم کردن ساعت کاری این هزینه ها رو کم میکنه. یادمون باشه بزرگترین گندی که در دوران مدرن بالا آمد، اینو کارمندای سیستم‌های مالی بالا آوردن. همینایی که مشهورن به اضافه کاری‌های بزرگ، هفته‌های 80 ساعته. اینا رو با ارجاع به مطالعات و آزمایش‌های به تفصیل توضیح میده نویسنده. پیشنهاد میکنم ببینید اینها رو توی کتاب، واقعا جالبن. حتی یه حرف جالبی میزنه، میگه که ساعت‌های کاری باید باز توزیع بشن، آدما بتونن تا سن بالاتر کار کنن، چون خیلی وقتا میخوان دوست دارن تا نزدیک 80 سالگی کار کنن، ولی شرایط الان اجازه نمیده، چون جوونه رو باید بتونی بهش کار 40 ساعته بدی دیگه. ولی میگه چرا به جوونه کار 15 ساعته بده، 15 ساعتش هم بده به اونی که 70 خورده سالشه. هر دو خوشحال‌ترن، جامعه خوشحال‌تره، جامعه بهتره وضعش اینطوری. کار رو، اون کاری رو که بابتش پول پرداخت میشه رو بیایم بهتر توزیع کنیم. اینطوری به زنها، به سالمندها، به فقیرها، به اینا سهم بیشتری برسه از کار خوب، کار پایدار، کار معنیدار. فراغت چیز عالیه، ولی اگه اجباری باشه، اگر با اخراج از کار باشه، میتونه فاجعه بار باشه اثرش. میگن روانشناسا که بیکار شدن اثری که در روان انسان میذاره از طلاق بدتره. طلاق چیز سنگینیه واسه آدمیزاد. میگن از طلاق بدتره، از دست دادن عزیزان سنگین‌تره گاهی. یه فرق بزرگی هم با اونا داره. توی طلاق، توی از دست دادن کسی، زمان همه چی رو بهتر میکنه. کلاً زمان همه چی رو حل میکنه به جز بیکاری رو. به خاطر اینکه هرچی بیشتر بیرون از کار بمونی، عمیق‌تر فرو میری. جالبه در مورد خود مفهوم کار، که مفهومی رو باز خیلی روش صحبت میکنه، بولشیت جابز، کارهای مزخرف، کارهای بیهوده، کار باطل. در مورد کار باطل خیلی حرف میزنه. اینکه آدما نشستن همین تو شرکت، تو فیسبوک نشستن تو شرکت دارن بازی میکنن به خاطر اینکه باید سر کار باشن. بعد مطالعاتی رو مثال میزنه، مصاحبه هایی رو با آدما انجام دادن، مصاحبه های پژوهشی، و در آوردن که چه درصد بالایی از آدما خودشون اقرار دارن و احساس میکنن که کارشون کار بیهوده است، کارشون کار لغوه، بودن و نبودنش فرقی نمیکنه. و بیشترشون همون کارهایی که اتفاقا حقوقش بهتره، کارهایی که پرستیژش بهتره. آتش نشانی نمیاد بگه من کارم بیهوده است، رفتگری نمیاد بگه من کارم بیهوده است. حرف اینه که دقیق تر بشیم یه خورده توی کار، توی اینکه چه کاری معنی داره. بعد ببینیم مثلا آیا داریم به اون کاری که معنی دارتره ارزش بیشتری میدیم، یا اینکه نداریم به یه کار دیگری ارزش بیشتری میدیم. بگذاریم پیشنهاد اولشو پس گفتیم یکی از پیشنهادهای آرمان شهری که داره میده اینه که آقا هفته 15 ساعت کار بسه. دنیایی رو تصور کن که توش هفته هر کسی 15 ساعت فقط کار.